آج 13 رمضان حضرت بو علی قلندر شرف الدین پانی پتی سرکار کا عرس ہے۔ اس مناسبت سے انہی کا کلام: منم محو خیال او نمی دانم کجا رفتم، شدم غرق وصال او نمی دانم کجا رفتم، غلام روح او بودم اسیر زلف او بودم، غبار کوہ او بودم نمی دانم کجا رفتم، پام آشنا گشتم ز جان و دل فدا گشتم، فنا گشتم فنا گشتم نمی دانم کجا رفتم، شجم تو مبتلائے او نہادم سر بپائے او، شدم محو لقائے او نمی دانم کجا رفتم، قلندر بو علی ہستم به نام یار سرمستم، قلندر بو علی ہستم به نام یار سرمستم، دل اندر عشق او بستم نمی دانم کجا رفتم۔